تو قسمت اول سفر کره جنوبی رفتم به پایتخت یعنی شهر سئول. کلی اتفاقای عجیب افتاده، از سنگین‌ترین بارش برف 100 سال اخیر گرفته تا دریافت پیامک اخطار بابت آشغال‌هایی که کره شمالی به سمت ما فرستاد و از همه مهمتر دیدن خیابون تهران تو قلب پایتخت کره جنوبی. با من همراه باشین. یه همچین ویوی هستیم با این غذایی که من گرفتم. این که چیکن و برنج بیبی موچی داریم، اینم یادتونه با هم دیگه امتحانش کردیم، اسمش همیشه یادم میره، سخته. اینو داریم و که دسر دیگه و این سالاد و این سودایی که ریختم. بالاخره رسیدم سئول. بدون دردسر این سری بعد از مدت‌ها واسه اولین بار یه جا رفتم بهم گیر ندادم. علاوه پاسپورتی میگم تو ژاپن واسه 5 دقیقه سوال جواب کردم، ولی اینجا هیچ کاری نداشتن و راحت اومدم بیرون. فقط از اینجا تا هتلی که من هستم 2 ساعت راه با قطار. خیلی زیاده. اصلا فکرش نمی‌کردم انقدر. فکر می‌کردم 1 ساعت باشه، چک نکردمش موقع. واسه همین دیگه الان نشستم اینجا دیدم برگر کینگ هستش. یه برگر مشتی بزنیم، ریلکس. عجله که نداریم. حالا یه ساعت دیرتر میرسیم، ولی عوضش حداقل آدم دیگه سیر گوشنگی آدم برطرف بشه، همه مشکلاتش حل میشه. ما اینجا برای این کارتای مترو بگیریم اصطلاحاً. با مزه است، تراش نگاه کنید. خیلی نم با مزه، مثل ژاپنیا. بذاریم چه جوریه. میگن انگلیسی میگه تر کارتتو انتخاب کن. اینه که سولدات بهتر، این از همشون کیوت‌تر و با مزه تره. 5000 وون بگیریم. 5000 هم کمه که نه. میگه چند تا کارت میخوای؟ یه دونه میخوای؟ میگه چند تا میخوای؟ میگه چه عجیبی پولی که میخوای بدی. اینجا کریدیت کارت قبول نمیکنه، فقط کش قبول میکنه. مگه میشه؟ یه توریستی که تازه اومده الان کشش کجا بود؟ چقدر عجیب. اصلا انتظار نداشتم از کوره. خیلی قضیه مسخره است. من الان بعد پرسیدم گفت باید طبقه سوم ATM اونجا پول بتونی بگیری. اصلا همچین هیچ جای دنیا نیست کریدیت کارت اولین چیزی که واسه توریست میذارن که تو بتونی راحت با کارت اعتباری پرداخت کنی. بعدا حالا خواستش به طرف پول میگیره، ولی همون اول بسم الله پول نقد میخواد. با اینکه به نظرم خیلی کشور پیشرفته بعد باشه، ولی تا الان چند تا مورد دیدم. الان یارم بیاد بقیه‌اش هم میگم. خیلی عجیب بود که اصلا مگه میشه کریدیت کارت قبول نکنی یه جا. نکته دیگه‌اش چی بود؟ من واسه اینکه بخوام کارت مترو بگیرم تو ژاپن اینجوری بود که بهتون توضیح دارم. شما اپشو دانلود می‌کنی، از همون اپل پی هر چقدر بخوای پول اضافه می‌کنی بهش و استفاده می‌کنی در جا. به همین راحتی. چقدر راحت تو 30 ثانیه این کار انجام میشه. بعد اینجا اصلا همچین چیزی وجود نداره که دیجیتالی شما کارت داشته باشی بزنی بری. بعد حتما بری کارت بگیری مثل تو ایران قدیمی. و اونم که می‌خوای بگیری کش می‌خواد. جلل خاله. آقا این ویدیو رو بفرستین واسه سفیر کره. نمیدونم یه وزارتی چیزی. خیلی این کارشون فوله. خب بذار اینجا میتونیم پول بگیریم. 최근 자동화기기에 하드 복제기를 부착하여 고객 정보 탈출을 میگی یه صبر کنیم چی میگی؟ اوه ببین هندی داره، میبینی تصویر، اردو داره، فارسی نداره ولی انگلیسی. چک پسورد رو میزنیم. خب میگه چقدر پول میخوای دیگه. والا با این وضعیتی که من دیدم بچه هر 10000 تا میشه 6 یورو. 6 تا ایجاد 30000 تا که کمه. بذار 50000 تا بگیر. اوه یه پولایی داد بهمون. پولاشو نگاه کن چه شکلیه، با مزه است. الان 50000 تا گرفتیم. بچه علاوه فرق بین پول ژاپن و پول اینجا، پول ژاپن هر 1000 ین 6 یورو بود، اینجا هر 10000 وونش 6 یورو. امروز هم 26م به کریسمس نزدیک میشه. حالا هواش کریسمسی دیگه. میبینی همه جا رو دکوراسیون و کلا کریسمسی زدن. خیلی قشنگه. و اونور درخت‌ها رو می‌بینید همشون تزیین شدن. خب بعد از اینکه دور قمری زدیم بالاخره دوباره برگشتیم به اینجا. کارتو بگیریم. اینجا میتونیم پول اضافه کنیم فکر کنم. چی شده؟ اینم بگیر. اوه این کارت انداخت. چقدر طرحش بامزه است، نگاه کنید. بذار بازش کنم.
عکس کارتش چقدر بامزه است خود این کارت. این دفترچه راهنما هم داره. حالا این پولی که ما داریم بقیه‌اش اینجا بود، خوب شد دیدم 5000 تا کلا پول این بود، یعنی فقط 3 یورو پول این کارت دیگه میدیم میره هیچ چیزی، بعد حالا میتونی شارژش کنی. جالب این چیه، حالا واسه شارژ کردن دوباره اونور شارژش کنی. عجبه. If you want the receipt, print کارت receipt. گوشم این رو پول وارد کردم تموم شد، شارژ شد. خانواده مهربان خیلی شارژ شدن. 20000 تا. نگاه کن راه رو چقدر نقاشی و تراش همه جالبه. مثل تبلت توکیو. و چقدر هم LED کار میکنن تو دیواراشون. LED به این بزرگی تا جایی ندیده بودن حتی تو ژاپن. هوا اینجا هم به شدت بارونیه فعلا و ابری و سرد. الان هوا کلا 6 درجه است. ماکسیمم درجه که امروز شده 11 درجه بوده و تا 3-4 درجه هم میره. این 3-4 روز کلا بارونیه ولی خب اشکال نداره چون من فقط یه هتلی گرفتم که بمونم. بارون خود تو سرم. بشینم فقط ویدیوهایی که شما دیگه الان دیدین از ژاپن رو تمومش کنم، یعنی تا یه جایی برسونم. تموم که نمیشه انقدر ولاگا زیاده، ولی خب احتمالاً تا الان شما دیگه همه رو دیدین دیگه که دارین این ولاگو نگاه میکنین. جالبه فروتوش علاوه بر هتل کپسولی نماز خونه هم داره، میبینید؟ حتی فقط منظورشون اسلام نیست دیگه، به هر چیزی که احتیاج به پرستش داره، میتونه یوگا باشه حتی. بچه باورتون نمیشه بالاخره رسیدم. ساعت 4 پرواز نشسته هواپیما و الان ساعت 9 شبه. من تازه رسیدم هتل. تازه دیگه تاکسی گرفتم سریع اومدم. بذاریم تو ببینیم چه خبره. هتل عجیب غریبی بود، الان بهتون میگم. چه هتل بزرگی. از هتل‌های ژاپن راحت شدیم با کوچیکی. اومدیم وارد هتل بزرگ. ویو داره. تا اینجا بیشتر باز نمیشه. چه تلویزیون بزرگی، چقدر خوبه اینجا، مبلو ایول، چقدر بوی خوبی میده هتل. ببین هتل اصلا بوش بعد بفهمید چه لولیه. این هتل الان بوی خوبی داره میده. بس همه جلوتر این چی بود؟ تاکسی که رسید دم هتل 2 نفر دویدن، اصلا گفتن نمیخواد چمدون تو برداری، خورشون من چمدونا براشون، چیزی که من آخرین بار تو آمریکا دیدم یا امارات مثلا دیده بودم. تو ژاپن که اصلا اینجوری نبود. حالا مثلا هتل‌های میانی رو میگم، حالا تو هر کشوری ببین هتل خیلی لاکچری احتمالاً دیگه این کارو همیشه میکنن، ولی تو هتل‌های میانی که همیشه من میگیرم معمولی‌ها عجیب بود واسم که اومدن سریع گرفتن و خیلی مهربون بودن و خیلی با احترام صحبت می‌کردن. اینجا رو چه وانی داره، من نمیدونستم همچین وانی داره اینجا، چقدر باحاله. اوه این چیه؟ یه دوش هم اینور داریم که دستشویی هم اینجاست. عجب جای بزرگیه. من خیلی هم هزینه نکردم واسه این هتل‌ها. این رفیق منم با من از ژاپن اومد تا اینجا میز کار داره، صندلیش خیلی عجیب غریبه. یه یخچال این پشته، کتری و چه تلفنی داره اینجا. این سبکای قدیمی چقدر باحال. الان میخوره و اینجا همه امکاناتی که شما احتیاج دارین و همه رو اینجا گذاشتن. ایول چه تخت خوبی هم هستش. اسم هتل کاملا زیرنویس میکنم، تو منطقه گانgnam هستش اگه اشتباه نکنم، همون از گانgnam استایل میاد دیگه، اون محله هستش. مثل اینکه محله شیکی هم هست. اتفاقا من نمیخواستم این محله بیام، فقط میخواستم یه جا باشه خیلی ارزون باشه که 2-3 روز اول میخوام کار کنم زیاد بیرون نرم و هزینه هتلم زیاد نشه. هتلم شاید باورتون نشه همه امروز صبح گرفتم، یعنی از روز قبل یا هفته قبل نگرفته بودم، اصلا وقت نمیشد انقدر سریع همه چی میگذره. من واسه 3 شب گرفتم $250 آمریکایی شد، شبیه $70. واقعا مفته. تو ژاپن $70 فقط این قسمت دستشویی بهت می‌دادن. با این البته خب کره ذره ارزان‌تره. آقا چند تا نکته بخوام بگم، مردمان خیلی خوبی دارن تا اینجا که من دیدم. یعنی یه جا من اومدم با چمدون رد بشم از این گیتای مترو، این چرخشی‌ها بود، فکر می‌کردم همش مثل توکیوئه که در باز میشه راحت میرم. بعد خلاص من گیر کردم. بعد که دختری که رد می‌شد اونور منو دید، بعد اومد کمک کرد، زنگ زد، یعنی خودم دستم 5 دکمه داره میتونی صحبت کنی وقتی گیر کنه. زنگ گفت این نفر اینجا گیر افتاده، واسه من درو باز کرد که تونستم از اونجا عبور کنم. بعد چند جام که سوال ازشون داشتم راه اینا خیلی با مهربونی جواب میدادن. یعنی من 1% تا همین الان تو این چند ساعت اول چیزی بدی ندیدم، ولی رسیدن به اینجا خیلی بد بود اوضاعش. فرودگاه تا سئول با قطار هولوش 45 دقیقه است و از اونجا تا اینجا هم دوباره تقریبا یه 45 دقیقه 50 دقیقه راه هستش. داشتم با قطار میومدم که تا نزدیکی هتل بیاد، ولی نمیدونم چرا یه جای وایساد همه پیاده شدن، مثل اینکه برنامه‌اش عوض شده
بودی هر چیزی من نمیدونستم. خلاصه اونجا بود که انقدر خسته شدم گفتم ولش کن دیگه تاکسی میگیرم. قیمت تاکسیش خیلی خوب، 40 دقیقه با تاکسی من تا اینجا اومدم و قیمتش فقط شد 16 یورو. خیلی خوبه. تو آلمان شما 20 دقیقه تاکسی میری، مثلا از خونه خودم تا فرودگاه بخوام برم میشه 20 دقیقه دیگه، حدودا 30 یورو میشه. 30 یورو. اینجا فکر کنید 40 دقیقه 16 یورو نصف شد با اینکه تایم دو برابر بود. اگه تاکسی میگرفتم 90,000 تا به پول اینا پولش میشد و اگه ون بگیرین چند نفره سر 10,000 تا. اگه 4-5 نفر باشین مثلا ون بگیریم اوکی. آقا این تلویزیونش اسمارت یوتیوب داره. ای و خیلی خوبه. کسایی که قبلا اینجا لاگین کردن یادشون رفته که بردارن. این بنده خدا پریمیوم هم داره. از اکانتش استفاده کنم برام خودم حساب کنم. کنترلش اگه کار کنه داره گیر و گور داره احساس میکنم. آقا بزن دیگه. تست سرعت اینترنت هم ازش بگیریم. 1 2 بزنیم چقدر میشه. واو اینم خیلی خوبه. 370 تا رفت. ایول. ببینیم آپلودش چطوره واسه کار من. آپلودش بیشتره 400. ایول خیلی خوب. دمتون گرم بچه‌ها، مرسی که تا اینجا ویدیو نگاه کردید. صبح خیر. آش سورپرایز اینجا. روز اول سئول. چه برف قشنگی ولی میاد. It's gonna be alright if you just hold tight. But you have to wait until tomorrow. You know he's on his way, and on Christmas Day, and there'll be no worry and no more sorrow. انتظار هم چیزی اصلا نداشتم بچه‌ها. می‌خواستم بشینم خونه الان واقعا کار کنم ولی دیدم خیلی حیفه. همچین برفی و من اصلا نمی‌تونستم تحمل کنم تو خونه بشینم کار کنم. شما نگاه کن آخه دلت میاد همچین فضایی ول کنی بچسبی تو اتاق هتل. گفتم یه پیاده روی با هم دیگه بکنیم. به به. برفش هم خیلی شدیده. تازه 2-3 ساعت شروع شده به باریدن. خیلی ولی سنگین داره میاد. همه جا رو سفیدپوش کرد. سمیه. خیلی باحاله. وای اصلا نکنه اون اصلا معلوم نیست انقدر مهه. خیلی شدیده مهش. کاش ویو هتل هم فقط جوری بود که کل شهر میتونستم حداقل ببینم. خیلی خفن میشد. بذار اینجوری بهتون بگم از موقعی که از ایران اومدم بیرون تا الان یه همچین حس و حال برفی نداشتم. حالا شاید میگی خب این کشور دیگه چی بوده؟ خب تو آلمانی که بیشتر بوده. خب مراقب باشم. تو آلمانی که بودم برف اومده ولی خب خیلی ریز اومده، سریع تموم شده، اومدی بری بیرون نبوده. ولی مثل اینجا تو این شهر به این بزرگی برف به این سنگینی و نه واقعا تجربه نکرده بودم. من دست گذاشته بودم که یه روز دیگه بیام ویدیو بگیرم ولی گفتم بذار چرخی بزنه. وای اسکوترها رو نگاه کنید چی شده. دیگه اینا هیچ کی نمیتونه استفاده کنه تا موقعی که هوا دوباره خوب شه. من لباس زمستونی زیاد نیاوردم بخورم. همین یه قلم که می‌بینی ژاپن خریدم. فکر نمی‌کنم دیدن برف انقدر ذوق زده بشم. خیلی قشنگ داره برف میاد. باور نکردنیه. اصلا سئول رو اینجوری تصور نمی‌کردم. گفتم یه جا میام یه ذره سرتر و 2-3 روز جمع می‌کنیم کارو بریم سراغ کشور بعدی ولی قسمت دیگه. قشنگی سفر به همینه. خیابون تهران ها بچه‌ها. یکی از خفن‌ترین خیابون‌های سئول. چقدر جالب اینجوری نکنن چراغ قرمز سبز که میشه واسه عابر پیاده اینجوری چراغ داره LED داره و خیلی کمک می‌کنه و چقدر راحت‌تر این قضیه تا اینکه بخوای فقط نگاه کنی اون ته ببینی چراغ قرمز شد یا سبز شد. چه ایده خوبی بودش این. بذارید دمای هوا رو بهتون بگم. الان 3 درجه است سئول و شب -2 میشه و این 3-4 روز هوا همینجوری ماکسیمم 3 درجه است. از 4-5 روز دیگه هوا یه ذره خورشید که میاد میشه 9 درجه 10 درجه 11 درجه و دوباره سرد میشه. دیگه خلاصه روز گرم که نداریم اینجا. فقط میمونه بعضی روزا که یه ذره بهتر باشه. لحاظ اینکه بتونید تو شهر بری بچرخی. نگاه کن 1 ثانیه اینجا بودم چه خبر شد. بله همونجا که میبینین دوستان عزیز اومدن و شروع کردن نمک و شن و اینا دارن میریزن که محوطه رو آماده کنن واسه مردم که میخوان جلوی در پاساژ رد بشن. بچا همزمان لایو هم هستیم اینجا. بچا دارم لایو نشون میدم. دلم نمیاد تنهایی ویدیو بگیرم. گفتم لایو هم باشیم. از برابکس
خب یک ساعتی گذشت از اون پلان آخری که نگاه کردین. الان حیف اومد که با بچه‌ها لایو نرم، چون خب ولاگا رو با یک تأخیر شما می‌بینید، ولی لایو همین الانه، با اینکه 7 صبح وقت ایران بود، ولی یکی از شلوغ‌ترین لایوایی بود که تا الان داشتم و خیلی بچه‌ها اومدن. یک ساعت و خورده فکر کنم حرف زدیم. لینکش هم هستش، اگه تا ندیدین که می‌تونید نگاه کنید. از تو خود برفا قدم زدیم، کل خیابون تهران رو رفتیم، دیگه قدم زدیم و صحبت کردیم. من دیگه آشاش برم دیگه، بیشتر از این وقت تلف نکنم که کلی بعد ولاگ ادیت کنم. خیابون تهران پای سرم و دیگه بهتر نمیشه. لیتس گو. فکر کنم اینجوریه که هر کسی موظفه که چون این مغازه چیز داره همون جلوی مغازه‌اش تمیز کنه. چون اینا رو جای دیگه هم دیدم. شاید اصلا واسه شهرداری باشن. این لباساشون واسه شهرداری یه جوریه. انگار می‌خوره شخصی باشن تا شهرداری. آقا این نکته از موقعی که برف شروع کرد باییدن چند بار گوشی من آلارم اومد. یا آلارم اومد به زبان کره‌ای. حد زدم که واسه آب و هوا باشه. الان یکی از همین کره‌ای هم پرسیدم انگلیسی بلدم نبود. گفت منظورش اینه که برف داره میاد رو زمین لیز نخورید. اینا که ما خودمون میدونیم برف میاد، بعد مراقب باشین زمین لیز نخورید. ولی خب جالبه دیگه. اینکه به فکر مردمشون هستن آدم یه حس خوبی میگیره. واسه بچه‌ای که احتمالاً خیلیاتون میدونید، یکی از معروف‌ترین خیابونای سئول به اسم تهران هستش، همونجوری که ما تو تهران سئول داریم. در این خیابون دقیقاً بغل هتل منه، یعنی هتل اینها، این هتل منه، این بعد تهرانه. من پلن داشتم که بعداً بیام حتما اینجا سر بزنم، خیابون تهران رو بهتون نشون بدم اینا. الان میبینم بغل گوشم، بدون که اصلا بدونم من شانسی روزی که تازه پروازم بود، لحظه آخری بود کردم پروازو و شد همینجا خیابون تهران. چقدر اتفاق جالب بود و این برفی که داره میاد و این نمایش هست، چقدر من اینو تهران میذارم یه لحظه. همه چی با هم خیلی خوب شد. به به. اینجا خیلی اختراع زیاد میاد سر این برف اومدنه، همینجا زرت و زرت اختراع میاد که مراقب باشین. این حرفا 170 سال بود همچین برفی نداشته کره. ژاپن که رفتم کوه فوجی، از زمان بعد تولد این کلا ژاپن نبوده که روش برف نباشه رو قله‌اش تا موقعی که اومدم بیرون. الان که اومدم اینجا اتفاق بی سابقه که افتاده، برفی که اومده 170 سال بود همچین برفی به خودش ندیده بود. سئول خیلی شدید برف اومده، واسه همین خیلی اختراع میدادن. حالا یه اختراع عجیب غریب امروز اومد، همین الان شب من گرفتم اینجا دارم گوگل ترجمهش کرد. البته تو اخبار همیشه شنیده بودم که این کارو میکنه. کره شمالی دوباره آشغالاشو سوار بالون کرده فرستاده سمت کره جنوبی. نمیدونم این چه حرکت سمی این کره انجام میده، قبلا شنیده بودم، ولی اینکه خودم تو اون کشور باشم و اینا تجربه کنم، دولت خود کره جنوبی بهم اخطار بده، یعنی به همه مردم اخطار میده که مراقب باشین که آشغالا داره میاد بالا سرتون، خیلی چیز عجیبیه. البته من چیزی ندیدم تو خیابون که بودم. همسایه بد داشتنم دردسر یا سلامی دوباره از شهر سئول. سرمایه سئول هستیم دیگه. 2 درجه سلام. یادتونه چه برفی میومد؟ من دیروز کلا هتل بودم دیگه، مشغول آماده سازی ویدیو و امروز اومدم دیگه برم تو شهر. چند لایه لباس پوشیدم چون دیگه کاپشن با خودم نیاورده بودم که انتظار اینقدر دیگه سرما نداشتم، ولی الان با این لباس اوکیه. بریم یه چرخی بزنیم تو شهر ببینیم چه خبره اینجا سئول. اولین فرقایی که تو چشم میخوره در مقایسه با ژاپن اینه که واسه سیگار کشیدن دیگه اون مقررات ژاپن نیستش که فقط بریم جای مخصوص سیگار بکشین. هر جایی من میبینم که کنار خیابون وایسادن دارن سیگار میکشن، قانونی واسهش اونجوری وجود نداره. این خیابونی هم که توش هستیم، همونجوری که گفتم موقعی که برف میومد، خیابون تهران هستش. باعث افتخاری که از خفن‌ترین خیابونه این شهر به اسم تهران هست. حالا میخوام برسیم به اول خیابون. دمایش توضیح خیلی جالب بعد بدم بهتون. خیلی خیابون سبکش داره. خیابون ولیعصر تهران میندازه منو. چند نفر تو قسمت قبلی میگفتن آرش نگو ولیعصر، بگو پهلوی. خب من عادت نکردم، من بچه‌ام که خب بالاخره بعد از انقلاب به دنیا اومدم، 25 سال با اون استفاده کردم، سخته یهو بگم پهلوی، وگرنه خدا خیلی دوست دارم. خلاصه خیلی شبیه خیابون پهلوی تهران هست اینجا. چقدر من اینجا استارباکس می‌بینم راه به راه، هر 5 متری استارباکسی هست و شلوغ، ملت خرید میکنن شدید. و این خیلی بده. یه مارک خارجی خیلی اینقدر طرفدار داشته باشه، در صورتی که خب بهترش اینه که هر کشوری اون برند خودش داشته باشه که خفن باشه و تو کشور مطرح باشه. تو ژاپن هم همینطور بود. البته کیفیت استارباکس اینجا خیلی بالاتر از جایی که تو اروپا من امتحان کردم. این بیلبوردی که الان دیدم خیلی جالب بود، داشت در مورد این محله که اسمش گانگنام صحبت می‌کنه که در سال 2040 چه ویژنی داره. ببین الان که اینقدر پیشرفته هستن،
اومدن دارن ویژن 2040 رو ترسیم میکنن تو ذهنشون و واسش برنامه‌ریزی کردن که چه کارایی میخوام بکنن. همش شده مسئولین کشور خودم میافتم خندم میگیره. و جالب‌تر این چیه؟ اکثر خیابون فهری هم اسمش تهران. نگاه کنید نمیشه تهران 81 گیل، حالا هم گیل یعنی چی؟ اون سمت هم که اون همینطور. خیلی خیابون فهری چپ و راستش همه تهرانه. خیلی زیاده اسم تهران توی منطقه. آقا توی هوای سرد چیزی که اصلا جالبه، خیلی خب نوشیدنی گرم دستشو گرفتن، خیلی هم نوشیدنی سرد دستش، یعنی مثلا قهوه گرفتن با کلی یخ. تعجب میکنم توی هوای سرد چطور میتونن اونا رو بخورن. چند نفر دیدم بستنی میخورن اینجا. خلاصه اینا مثل که سرما واسهشون خیلی عادیه. چقدر این منطقه هتل خفن بزرگ زیاده. حتی هتل خیلی معروف جهانی هستن دیگه. مثلا این نگاه کنید اینترکانتیننتال. بعد اونور هتل حیات رو داریم. دقیقاً داریم میرسیم به رودخونه اصلی این شهر و این ساختمونه عجیب و غریب هم خیلی باحاله. هر کدوم یه شکله. داشتم میگفتم این هتل خفنه، یکی دیگه کنارش هست. نگاه کنید تا کجا رفته بالا. عظمتش وقتی کنارش وای میسین تا متوجه میشین چه خفنه. نگاه کنید تا کجا میره. سیزن 2 این سریال هم اومده. اوه حسابی دارم واسش تبلیغ میکنم. خب بچه یه سازه عجیب غریب اینجا دیدم. اینو نگاه کنید تمام کشور دنیا ظاهرا اسمش نوشته شده. دارم نگاه میکنم مثلا اینجا مکزیک الان میبینم، هر کشوری هم به زبون خودشون تقریبا نوشتن. اینجا مثلا من استرالیا رو پیدا کردم، اینور فیلیپینه، بعد ایران هم باشه دیگه، مالزی، ویتنام، بعضی هم به زبون دیگه نوشته شده. اندونزی رو داریم اینجا. ایران هم اینجاست، به زبان فارسی نوشته شده ایران. به به. فکر کنم طولانی ترش همین اماراته که نوشته امارات عربی متحده. این ایران داریم اینجا، اینور عربستان سعودیه و بقیه‌اش به زبان‌های دیگه نوشته شده. اینجا درم گذاشتن. در که نیست ولی چیه فازش دقیقاً؟ هلو. تا اون بالا مشخص این بارون میگیره آب نمیریزه پایین. پای سر من یه مالی هستش که ازش به عنوان پراباحترین و بزرگترین مال تو آسیا نام میبرن و خیلی معروفه. البته فکر کنم این در اصلیش نباشه چون همچین اباحتی نداره. بریم توش، احتمالاً خبر اون توه. خیلی گشتم در اصلیشو پیدا کنم، تا فعلا در غربیشو پیدا کردم. خیلی چه ذره گرم شدیم، خیلی سرد بیرون. اینجا دارم کی فوت کرده دست گلار رو گذاشتن، همش هم این شکله. چرا نمونه کاره، ولی عجیب غریبه. اینجا انقدر بزرگه، من هنوز پیدا نکردم چه خبره. این وقت اصلا نمایشگاه انگار. آره نمایشگاه دستگاه چاپیه. انقدر بزرگی توش نمایشگاه برگزار میکنن. و هنوز اون در اصلیشو پیدا نکردم کجاست. یکی از مشهورترین و معروف‌ترین کتابخونه این شهر تو همین محل وجود داره که دارم دنبالش میگردم پیداش کنم بهتون نشون بدم که چقدر خفنه. تازه اون جای شلوغش پیدا کردم که جمعیت هست و رستورانا هستن و کافه ها هستن و شاپ هست و تازه داریم پیداش میکنیم. میدونی چیه اینجا؟ الان فهمیدم. اینجا واسه اینکه با دوستات میاد با هم دیگه عکسای باحال و بامزه و خنده‌دار بگیریم و اونجا واسه تا انواع اقسام کاستوما رو گذاشتن. پلار دیدین؟ واسه پوشش عجیب و غریب میپوشین، اینجا با دوستاتون میشینین، عکس میگیرین یادگاری و همین. چه ایده خلاقانه اینا. اینم نمونه عکسایی که اینجا گرفته شده، می‌بینید؟ هر کسی با شکلی، مدلی. خیلی کار جالبیه. یه برعکس همه رفتم اونجا دارم میخندن، صداشون میاد، عکس با مزه میگیرن و حال میکنن دور هم. یا آینه هم گوشن اینجا واسه که خودت قشنگ درست کنی، آرایش کنی، فلان کنی، مرتب کنی، بری واسه عکس گرفتن. اینجا نمیشه سوپر ماریو پارتی، همه از قبل رزرو کردن اومدن. سوپر ماریو پارتی چیه دیگه؟ بذار اسکنش کنیم چه خبره. اینستاگرامشه. دقیقاً نمیدونم چه مدل پارتیه. اینجا چیزی نشون نمیده. آیا حتما جالب باشه دیگه. من یه چیز خیلی عجیب غریبی نمیدونم جز اینکه ملت دارن بازی میکنن. پارتی عجیب غریبی وجود نداره. فکر کنم این بازی‌ها منظورشونه. واسه نینتندو هم هست دیگه، نینتندو سویچ فکر کنم تبلیغشونه یه جورایی ایونت رو انداختن. ولی این حجم از صف بستن یه ذره واسه عجیب غریبه. عشق ماریو ان دیگه احتمالاً. این قسمت سینماشه، چه نمایشگری عظیم الجثه غول‌پیکری گذاشتن. الان اینجا بیان حس فیلم دیدنش میگیره.
چت جی پی تی خواستم که مقایسه بکنه اینجا رو با دبی مال و ایران مال. البته بگم این تو نوع خودش واسه این جذابه که فقط زیرزمینی، این چند طبقه نیستش. ایران مال از اینجا 22 برابر بزرگتره، دبی مال 13 برابر اینجا بزرگتره. تعداد مغازه‌های ایران مال 700 تا هستش. دبی مال جالبه با اینکه کوچیک‌تره ولی 1200 تا مغازه تو خودش جا داده و اینجا تو سوکس مال 300 تا مغازه و 100 تا رستوران حدوداً هستش. و بالاخره وارد کتابخونه استارفیلد میشیم. یکی از جذاب‌ترین کتابخونه که آدم میتونه ببینه، مخصوصا تو کره جنوبی. اصلا یکی از جاذبه توریستی شده اینجا و خیلی فقط میان اینجا که عکاسی کنن. انقدر که جذاب درست کردن اینجا رو. الان که کریسمس هم هست دیگه، حسابی خوشگل‌ترش هم کردن. همه اینجا ملت دارن عکس میگیرن بیشتر به جای که کتاب نگاه کنن. البته میگه که خیلی هم موبایل کتابای خودشون هستن. یکی از جذاب‌ترین قسمتاش این قسمته که همه میرن پله برقی تا از این دیوار فیلمبرداری کنن. واو چقدر کتاب اینجا. اینه کتابخونه بچه‌ها کافه هم داره، شیرینی خوشمزه بگیرین. آدم دوست داره این پله برقی هی بره پایین هی بیاد بالا. از بس که جذاب اینجا. به نظر من کتابخونه اگه درست میشه بعد اینجوری درست شه که آدم اصلا جذبش بشه. چقدر قشنگه اینجا. مخصوصا تو این تایم کریسمس اینجا خیلی قشنگ‌تر شده با این تزییناتی که کردن. واو. ادایی هم میان کتابا رو میگن ازشون که یکی ازشون عکس بگیره فیلم بگیره. چه کتابای جذابی هم دارن خودش. من کتاب علمی رو که دیدم یاد خودم افتادم. نوجوانی اینا موقع از اینستاگرام این چیزا نبود دیگه. من عاشق کتاب علمی و فکت و این چیزا بودم و چقدر در موردش میخوندم، در مورد حیوونا، جغرافی، کشورهای مختلف، هر چه اطلاعات عمومی که بود من در موردش کتاب داشتم. خیلی هم کتاب زیاد داشتم. الان که دیدم اینا رو منو برد به اون زمان. بچه معماری شهر سئول اینجوریه که یه رودخونه بزرگ وسطش رد شده به اسم هان. سئول رو به دو قسمت شمالی و جنوبی تقسیم کرده. قسمتی که الان هستن قسمت جنوبیه که همون گانگنام هستش. قسمت شمالی به اسم هانگبوک هستش. حالا قسمت شمالی رو یه روز دیگه میریم سر میزنیم، کلا متفاوته. این قسمت جنوبی که من هستم این گانگنام همیشه اسمش واسه من آشنا بود. من یاد گانگنام استایل مینداخت. اوپن گانگنام استایل. نگو اسمش از اسم اینجا اومده، یعنی معنیش میشه استایل محله پایین رودخونه به فارسی اگه بخوام حالا ترجمه کنم. این موزیک همونجا که میدونین یه انقلاب خیلی بزرگی تو موزیک کره درست کرد و کلی لول موزیک کره رو برد بالاتر که کیپاپ و اینا هم دیگه در کنارش خیلی بیشتر و بهتر رشد کردن. چون که یه موفقیت بی‌نظیر بین‌المللی واسه کشور داشت، اومدن اینجا نمادش هم حتی درست کردن. اون حالت رقصی که خواننده داشت موقعی که میرقصه و حسابی تو کل دنیا معروف شد، می‌بینید اینجا دقیقاً حالت دستشو درست کردن و جزء مناطق توریستی شده که مردم میان اینجا باش عکس میگیرن. بعد جالب میشه اینجا 24 ساعت داره موزیکش پخش میشه. در مورد اینجا توضیح داده که کلا ارتفاع اینا چقدره، جنسش از برنزه و اسم آرتیست رو نوشته. اینجا میشه پلی کرد فکر کنم. تاچه
خب وقتی که از کنار اون گانم استایل میایم کنار، یه نماد دیگه تندیس دیگه اینجا هستش که کمتر کسی بهش توجه میکنه. این کسی رد نمیشه اصلا بخواد نگاه بکنه، همه میرن اون سمتی، اون ور شلوغ‌تره. ایشون چانگ پوگو بوده. پوگو یا بوگو امپراتور دریای کره بوده خیلی سالهای قبل و یه جورایی کنترل میکرده اوضاع رو به نفع کره. حالا دار و ستد و همه چی تجارت اینا دستش بوده. خلاصه پرچم کره رو اون موقع تو اون زمان برده بوده بالا. من که الان داشتم یه سرچ می‌کردم دقیقاً داستانش چیه، دیدم که این تو یکی از سریال کره‌ای که احتمالاً خیلیاتون نگاه کردین به اسم امپراتور بوده حضور داشته. چانگ پوگو احتمالاً خیلی میشناسه، من واقعا نمیشناختمش، ولی واسم جالبه که همچین شخصی که ببین یه زمانی چیکار کرده، مثلا شاید اصلا تمامیت کره به حضور این وابسته بوده، هیچ کی دیگه الان باش عکس نمیگه، توریست اصلا کسی نمیشناسه، ولی خواننده‌ای که چند سال پیش میاد موزیک میذاره میترکونه دنیا رو، همه اون بر عکس میگیرن. اینجوری آدم سریع فراموش میکنه. دنیای عجیبیه. بچه‌ها من داشتم اینجا نگاه میکردم، آقایی که مسئول اینجا بود اومد اینو داد، گفت دستات با این گرم میشه. حالا میخوام بازش کنم، امتحانش کنم، ببینم چه جوری کار میکنه. بازش میکنیم. What should I do? Shake. And 1 minute later have been warm. 1 minute. Shake like that? Yes, and into pocket. No? Yes, into pocket. And 1 minute wait. بعد یه دقیقه صبر کنم، مثل که این تو دستمو دیگه گرم میکنه. خب چیز جالبیه، شبیه هم آتروپات خودمونه، اونایی که دهه 60 هستن خیلی بهتر هم میدونن، یادشونه. دهه 70 بعید میدونم چقدر استفاده میکنن، نارنجی رنگ بود. حالا میذارم تو جیبم، یه دقیقه بعد صبر کنم تا گرم بشه. واقعا کارآمد الان. ظاهرا اداره گردشگری کره اومده حرکتی زده، گفته مثلا یه آهنگی آفیشیال رسمی اعلام کرده به اسم Shining on You. اینجا تکستش هم متنش هم نوشته اشاره چیه و به همه اینفلوئنسرها آدم معمولی کلا گفته بیاین با این یه ویدیو درست کنین و کالچر و فرهنگ کره رو نشون بدیم. مثل اینکه مسابقاتش برگزار شده، ببینید از رتبه اول تا رتبه آخر رو مثلا اینجا اومدن ویدیوشو گذاشتن. مثلا رتبه اولش تو این بخش میم و ترند از کشور هند هستش، این دختره که این ویدیو رو گرفته و ادامه داره میره تا اون وقت. اینا هم آقایی که من داد این چیزا رو دستم گرم شه. اینجا میتونید آهنگ رو گوش کنید. ای وای به محمد ای وای به محمد. این بخش بندی داره، اینجا مثلا میم و ترندشه، اینور موشن گرافیک کسی که کار کرده باشن و اونورم فوتوبوک کسی که میبینین اینجوری مثلا اومدن گرافیک کار کردن. کشورهای از اندونزی و ویتنام مثلا چهارم شدن اینجا. کلا کشورهای خاورمیانه کسی نمیبینم اینجا. از روسیه دیدم نزدیک ترینشون به از ایران هم اینجا داریم. شیما فرزانه جزء نفر پنجم بودن. ایول دمشق هم پرچم اینا رفت بالا. آقا اگه میخوام بدونی که داستان این چی بود، یه کوچولو گرم کرده ولی اون آتروپات لامصب آتیش بود، یعنی از تو همون بیرون دستت میگرفتی داغ میشد. حالا منتظر ببینم داغ‌تر میشه یا همینجوری ورم میمونه. یه گرمای ریز سوسکی میده، مثلا 0.1 درجه سانتیگراد مثلا بهت گرما میده. بهتر از چیه توی هوای سرد. یه نکته جالبی که بخوام بگم، اینجا همه ریشاشون رو میتراشن دیگه، خب غیر از توریستا. یعنی من کره ریشو نگیرم مثلا. داشتم فکر میکردم الان تو پاساژ که بودم فکر کنم تنها کسی بودم که زر ریش داشتم و بعضی خیلی نگاه میکنن یهو با تعجب، هم به خاطر قد هم به خاطر ریش و اینا. جالبه. چرا واقعا ریش نمیذارن؟ یادتونه وارد این پاساژ می‌خواستیم بشیم، گفتم که به نظر نمیاد در اصلی باشه. در اصلش اینجاست. ببین چه نمایشگر غول‌پیکر اینجا زدن. چه نمای قشنگی داره. فقط تو همین تیکه جا ببینید چقدر شما LED می‌بینی. 1 2 3 4 5 6 دارم پشت 7 فقط تو همین تیکه است. یعنی یه تیکه رو ببینید چقدر شما دارین LED می‌بینی اینجا، با اون تحت LEDه. خب بچه‌ها من سوار مترو شدم که برسم به اونجایی که از دیروز چی از 3 روز پیش منتظرشم. دارم میگردم پیداش کنم کجاست. خب فکر کنم پیداش کردم چون به خاطر پرچمی که اون بالا خورده رسیدیم. چقدر درخت‌ها خوش رنگن. فکران که دارم نگاه میکنم. چیزی که دنبالش بودم اینجاست. ببینین اینجا کلا تو این خیابون پرچم کره نصبه. غیر از این تیکه که پرچم جمهوری اسلامی داریم، با اونش کاری نداریم فعلا. میخوام بریم سراغ اینجا، یعنی خیابون تهران. بله به به بالاخره نزدیک دیدمش. اینجا پایین چی نوشته؟ کلا کره اینجا نوشته ولی نوشته 17/6/1977 سالی بوده که این تفاهم نامه رو نوشتم. بهتون توضیح میدم دقیقاً چی بوده. بیایم اینور داستان. اینجا همینطور خیابان تهران نوشته شده و اینور فارسی نوشته شده. خیلی خوانا نیستش، نوشته جاویدان با دوستی. با اینو بگم تو اینترنت پیدا کنم بهتون بگم یه ذره خط خراب شده. به تاریخ 6 شهریور ماه 1536 شاهنشاه. چه جالب که اینا حداقل دستکاری نکردن، همونجوری گوشا مونده. این داستان خیابون تهران از چه قرار بوده؟
سال 1356 حالا میگم دقیق‌ترش، شهردار وقت اون موقع میاد اینجا و یه پیماننامه خواهرخواندگی با هم دیگه امضا میکنن، کاری که خیلی از کشورها شهرها این کارو میکنن. ولی کاری که جالبی که نکردن اون زمان مخصوصا شهردار خود سئول وقتی میاد ایران رو میبینه، تهران رو مخصوصا میبینه، حسابی شگفت زده میشه و این دقیقاً باعث میشه که بیان هر کدوم از این شهرها یکی از بهترین خیابونای شهر خودشون رو به اسم اون شهر بذارن. الان ما تو سئول جایی که هستیم یکی از خفن ترین مناطق هستش که تو شهر سئول به اسم خیابون تهران و همچنین تو تهران ما خیابون داریم به اسم سئول که اونجا نزدیک اوین شمال شهر تهران. ببینید اون زمان این سال 56 یک سال قبل از همون یورش 57 محمد رضا شاه پهلوی چیکار می‌کرده دمش گرم که همچین کشورهای اون موقع که اینقدر پیشرفت نکرده بودن میان عظمت ایران رو می‌بینن، با افتخار میان یکی از بهترین خیابونا رو به اسم تهران میذارن. یکی دو سال بعد از اینکه نامگذاری میشه این منطقه به اسم تهران، خیلی از دفاتر و بیزنس بزرگی میاد اینجا شکل میگیره، نه به خاطر اسم تهران فقط، ولی خب در اصل چون خیابون خیلی خفنی بوده این همینجوری پیشرفت میکنه. الان یکی از بزرگترین و خفن‌ترین خیابونای این شهر هستش و یکی از با کلاس‌ترین و شیک‌ترین اینو باید بگم و دفاتر اصلی خیلی از شرکت‌ها اینجاست، از جمله سامسونگ یه ذره اونورتره. روح شاد محمد رضا شاه پهلوی به اون زمان چیکار کرده؟ ببین بعضی موقع یه سری حکومتدارا میان کارایی میکنن که افتخارش واسه ما ایرانی‌ها تا ابد میمونه. مثل همینجا الان من یه نفر گفتم ازم عکس بگیره و گفتم من آخر تهران میام واسه همین دوستان عکس بگیرم. راست میگی، اینا خیلی واسش جالب بود و خوب بوده، این چیز پوزیتیو مثبتی بود. شما نگاه کن دیگه از 57 به بعد ما چه چیز افتخار آمیزی داشتیم که مثلا بخوایم توی کشوری بریم بهش افتخار بکنیم و یه جای ما اینو اعلام بکنیم. من که چیزی نمیدونم، اگه شما میدونید حتما بهم بگین. هم این و همین نکته دیگه، اکثر سفارتخونه‌های ایران تو سراسر دنیا تو شهرهایی که از بهترین مناطق اون شهر هستن. هر کشوری فرق نمیکنه، ایتالیا باشه نه اسپانیا باشه آلمان باشه، همیشه بهترین جای شهر سفارت ایران بوده و اینا همه به خاطر خدمت محمد رضا شاه پهلوی به ایران بوده. چیزی که ما میتونیم بهش افتخار بکنیم. ایناست که واسه ما افتخار میاره، واسه مردم اینا افتخار میاره، نه اون چیزایی که اونا واسه خودشون ایدئولوژیایی که تو ذهنشون دارن. آقا داشتم به این نکته فکر می‌کردم، اگه یک سال زودتر انقلاب شده بود ما الان همین اینم نداشتیم این پایین. شانس آوردیم. در اصل دوباره من خیلی افتخار کردم وقتی که این صحنه دیدم و خیلی منتظر همچین لحظه‌ای بودم. اصلا سئول اومدم گفتم اولین کاری که میکنم میام اینجا اینو میبینم. بالاخره انجام شد. رضا شاه و محمد رضا شاه پهلوی روح شد.